درمان کدام نامنظمی قلبی برای شما مشکل تر بوده؟ سلام، من دکتر فرجام از کانال یوتیوب ECG کلینیک هستم. نوار قلبی رو که امروز با هم صحبت میکنیم مربوط به خانم 22 ساله‌ایه که به دلیل تب، ضعف، تنگی نفس و تپش قلب به اورژانس مراجعه کرده. من چند لحظه سکوت میکنم تا شما ارزیابی اولیه از این نوار قلب رو داشته باشید. همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید بیمار تاکیکارده. کمپلکس های بطنی حدود 100 میلی سکند با ریتی در حدود 140 بیت پر مینت مشاهده میشه. اگرچه در قسمت های شما شاهد مورفولوژی موج پی به صورت مثبت در لید 1 و لیدهای تحتانی و منفی در AVR هستید و احتمال سینوسی بودن ریتم دهلیزی رو افزایش میده، اما به نظر امواج دهلیزی با کمپلکس های بطنی ارتباط مشخص و منظمی ندارند، به این معنا که امواج دهلیزی در میان کمپلکس های بطنی رژه می روند بدون آنکه در سایکل لنگث تفاوتی ایجاد بشه و یا رابطه معناداری با کمپلکس ها داشته باشند و این یعنی دیسوسییشن دهلیز از بطن. در این گونه موارد اولین تشخیص ویتی هست، اما اگرچه شکل کمپلکس های بطنی غیر طبیعی و غیر معموله، ولی با توجه به نرو بودن و محور تقریبا نرمال در QRS در لیمبلیت ها و شاید با کمی انحراف به راست در بعضی از بیت ها بشه همچنان اون رو یک تاکی آریتمی سوپراونتریکولار در نظر گرفت. آریتمی های سوپراونتریکولار با AV دیسوسیشن هم مواردی مانند AVNRT و جانکشنال تاکیکاردیا هستند، چون هر دو این آریتمی ها برای تداوم به دهلیز نیازمند نیستند و مدار آریتمی در AV نود قرار داره. بیمار تحت اکوکاردیوگرافی ترانس‌توراسیک و ترانس ازوفاژیال قرار میگیره و شما ملاحظه میکنید که بیماری مادرزادی congenitally corrected transposition of the great arteries یا همان CCTGA یا با نام شناخته شده دیگرش یعنی LTGA مشخص شد و متاسفانه وژتاسیون های بزرگی در ناحیه شریان پولمونر به همراه یک VST کوچیک مشاهده میشه و البته بطن سیستمیک هم که همون آروی باشه یک دیسفانکشن متوسطی رو داره. 2 هفته پس از درمان آنتیبیوتیکی و درمان نارسایی قلب آریتمی بیمار کنترل میشه و نوار قلب زیر به ثبت میرسه. من مجدد چند لحظه سکوت میکنم تا شما ارزیابی خودتون رو از نوار بیمار مبتلا به CCTGA انجام بدید. مهمترین اختلال در این بیماری جابجایی بطن هاست، لذا به دنبال آن سپتوم بین بطنی نیز ساختمان معکوسی پیدا میکنه و در نتیجه باندل های هدایتی قرار گرفته در سمت راست و چپ سپتوم هم جابجا میشن و عملکرد متفاوتی خواهند داشت. در حالت معمول پالس الکتریکی پس از تولید در SA نود و عبور از AV نود وارد باندل هیس میشه. این باندل پس از عبور از سنترال فایبروس بادی و گذر از زیر سپتوم ممبرانوس و بالای سپتوم بین بطنی وارد قسمت سمت چپ سپتوم میشه
و اولین دپولریزیشن ها رو انجام میده. یعنی در این ناحیه و پس از اون تقسیم باندل ها از یکدیگر صورت میگیرد. لذا تحریک الکتریکی از ابتدا از سمت چپ سپتوم آغاز و سپس سریعاً در تمامی سیستم هیسپورکینج منتشر میشه. همین امر سبب میشه تا تولید کمپلکس های بطنی با دپولاریزاسیون سپتوم از سمت چپ به راست و از قسمت پوستریور به آنتریور باشه و به همین دلیل در لیدهای 1 AVL و V5 و V6 موج کیوی کوچکی دیده میشه که بیانگر سپتال دپولاریزیشن هست و از آنجایی که به دلیل نحوه قرارگیری سپتوم بین بطنی حرکت وکتور دپولاریزیشن سپتوم در مسیر پوستریور به آنتریور نسبت به حرکت چپ به راست بزرگتره، لذا غالبا موج R در لیدهای V1 و V2 نسبت به موج Q در لیدهای 1 و AVL و V5 و V6 بزرگتر می باشد. این یافته مهم الکتریکی در تولید کمپلکس های بطنی در بیماران CCTGA دیده نمیشه. همچنین به دلیل تغییر آناتومی آسیب به AV نود امکان بیشتری داره و بلوک قلبی در این بیماران شایع تره. در این اسلاید یافته‌های الکتروفیزیولوژیک را در این بیماران با هم به طور خلاصه مجدد مرور می‌کنیم. جدای از مطالب ذکر شده قبلی مبنی بر عدم مشاهده سپتال کیو اکتیویشن و احتمال بلوک در AV نود باید به علت نمای LBB در این بیماران هم اشاره کرد که حاصل تأخیر در فعالیت RV در نقش بطن سیستمیک هستش و با پیشرفت در اختلال عملکرد RV در این نقش میزان دیوریشن کمپلکس افزایش و بر شدت نمای LBB افزوده میشه. افزایش QRS دیوریشن به ویژه با الگوی بلوک هدایتی باندل چپ در CCTGA یک نشانگر غیر مستقیم نارسایی پیشرونده بطن راست سیستمیک است. لذا مجدد نوار قلب بیمار رو در حالت آریتمی و سینوسی با هم مقایسه می‌کنیم. با بررسی امواج دهلیزی و کمپلکس های بطنی که حالت دیسوسییتد از یکدیگر دارند و یکسان بودن مورفولوژی کمپلکس های بطنی در حالت آریتمیک و سینوسی، تشخیص اکسلریتد جانکشنال تاکیکاردیا قویاً برای بیمار مطرحه که مکانیسم اون اختلالات اتوماتیک در AV نود هست و با درمان بیماری زمینی بهبودی حاصل شده است. همان گونه هم که اکو نشان داد، دهلیزهای بیمار بر اساس شکل موج پی نرمال در حالت سایتوس سولیتوس هستند و خوشبختانه عملکرد AV نود نرمال ارزیابی میشه. همچنین شواهدی از آریتمی بطنی نیست و کمپلکس های بطنی اگرچه حدود 100 میلی سکند ثانیه هست ولی اختلال عملکرد شدید بطن سیستمیک رو نشون نمیدن. لازم به ذکر از میان تمام المان هایی که به نوار قلب این بیماران مربوط هست، شما شاهد یک موج آر کوچک در ویوان و آر بلندتر در ویدو هستید که با سایر یافته هایی که در این بیماران قابل مشاهده است همخوانی ندارد. از آنجایی که صحبت از LTGA شد، لازم دونستم اشاره هم به DTGA کنم که در این بیماری آورت در سمت راست و جلوی شریان پولمونر قرار میگیره. متاسفانه به دلیل اتصال به بطن راست خون بدون اکسیژن رو قبل از ورود به ریه ها مجدد در بدن گردش میده و به همین دلیل نوزادان از بدو تولد سیانوتیک هستند و یک اورژانس پزشکی محسوب میشه، در حالی که در بیماران LTGA
به دلیل فیزیولوژی گردش خون اصلاح شده ممکنه در ابتدای زندگی مشکلی نداشته باشند. قبل از به پایان رسیدن این ویدیو توجه شما را به علل بروز جانکشنال تاکیکاردیا جلب می‌کنم. بروز این آریتمی پس از جراحی بیماری‌های کانژنیتال قلب و یا جراحی دریچه آئورت محتمله که می‌تواند با یا بدون بلوک قلبی باشه و بعضاً پس از کنترل آریتمی‌های جانکشنال تاکیکاردی شاهد بروز AV بلاک به درجات مختلف در این بیماران هستیم. با گسترش عفونت‌های وایرال و میوکاردیت‌ها در این گروه بیماری‌های قلبی نیز جانکشنال تاکیکاردی مشاهده میشه. در میان داروهای قلبی مسمومیت با دیگوکسین جایگاه ویژه‌ای داره و نباید با AF با پاسخ بطنی تند اشتباه بشه، زیرا تداوم مصرف دیگوکسین به جای قطع دارو با خطرات مرگباری همراهه. درمان بیماران مبتلا به جانکشنال تاکیکاردی بسته به علت زمینه‌ای متفاوته و مانند بیمار ما استفاده از بتا بلاکرها درمان اولیه محسوب میشن و پس از آن میتوان به گروه دارویی کلسیم چنل بلاکرها و یا آمیودارون اشاره نمود. استفاده از فلکایناید و یا پروپافنون گزارش شده. ابلیشن در موارد مقاوم به درمان با پذیرش ریسک تعبیه پیس میکر از دیگر روش‌های درمانی شناخته شده می باشه. امیدوارم این ویدیو نکات آموزشی مفیدی برای شما داشته باشه. شاد و سلامت باشید.